Hey there, how are you doing today? Hope you're doing great. Today we're gonna talk about perfect modals or past modals. So let's get started. درس امروز در مورد perfect modals یا past modals هست. ما قبلا modal verb ها رو کامل در چند جلسه خوندیم. modal verbs یعنی افعال ناقص شبیه فعلای کمکی عمل می‌کردن. can, could, shall, should, will, would, may, might و این دسته از فعل ها بودن. خب اکثر اونا اگر درس modal verbs رو دیده باشید و اگر هم ندیدید حتما اول برید اون درس رو ببینید. در مورد زمان حال یا آینده صحبت می‌کردن. بجز فعل could که اگر در مورد توانایی بود میشد گذشته. مثلا I could swim when I was 5 years old. یعنی من میتونستم شنا کنم وقتی 5 سالم بود. خب اگر حالا بخوایم ما از مفهوم این modal verb ها در زمان گذشته استفاده کنیم چیکار باید بکنیم؟ از perfect modals استفاده میکنیم. perfect modals مثل تمام تنس های دیگه، تمام زمان های دیگه، گفتم بهتون هر جا حرف از perfect tense اومد یعنی ما have و has داریم و چون اینجا یک modal verb داریم و بعد از modal verbs ما حتما base form داریم پس فقط have میاد. یعنی یک modal داریم، فعل have رو داریم به اضافه past participle of the verb. برای تمام perfect modal ها این ثابت هست. could have plus past participle, might have plus past participle, should have plus past participle and would have plus past participle. خب و چجوری میخونیمش؟ بچه‌ها اینو دقت کنید. ما در تمام اینها در واقع این فعل هاومون reduce میشه. یعنی کامل have رو تلفظ نمی کنیم. میچسبونیمش و اصلا مثل اینه که hش رو حذف کنیم. میگیم could have, should have, would have, might have. میبینید h رو نمیشنویم. پس برای اینکه لهجه‌تون و تلفظتون قشنگ‌تر بشه دقت کنید. خب اولین perfect modals could have plus past participle. When we want to talk about something in the past that we had the ability to do it in the past, but we didn't do it, we can use could have plus past participle. اگر بخوایم در مورد کاری که توانایی انجامش رو داشتیم در گذشته ولی به هر دلیلی انجام ندادیم صحبت کنیم از این ساختار استفاده می‌کنیم. البته could have کاربرد دومی هم داره. این اولین کاربردش هست. به مثال ها نگاه کنید. I could have stayed up late but I decided to go to bed early. I could have stayed up late but I decided to go to bed early. یعنی من میتونستم تواناییشو داشتم. I had the ability. I was able. میتونستم تا دیر وقت بیدار بمونم ولی تصمیم گرفتم که زود برم بخوابم. یه چیزی در گذشته بوده، تواناییشو داشتم ولی انجام ندادم به هر علتی. Or Julie could have bought the book but she borrowed it from the library instead. Julie could have bought the book but she borrowed it from the library instead. یعنی جولی میتونست کتاب رو بخره، could have bought، تواناییشو داشت، پولشو داشت، میتونست این کار رو انجام بده. But she borrowed. ولی به جاش در عوض instead یعنی در عوض به جای اینکه بخره کتاب رو از کتابخونه به امانت گرفت، قرض گرفت. پس این دوتا مثال کامل بهتون نشون میده که چجوری از could have در گذشته استفاده کنیم. خب تخته رو پاک میکنم براتون کاربرد دومش و حالت منفیش رو هم مینویسم. We can use couldn't have plus past participle to talk about something that wasn't possible to happen in the past, even if you wanted to do this, or even if you wanted it to happen. خب از couldn't have به اضافه قسمت سوم فعل زمانی استفاده میکنیم که میخوایم بگیم چیزی کاری در گذشته امکان نداشته که انجام بشه. حتی اگه ما تلاشمون هم میکردیم، حتی اگه خیلی هم میخواستیم ولی اصلا نمیشده، محال بوده. For example, I couldn't have arrived any earlier. There was a traffic jam. خب یعنی من به هیچ وجه نمیتونستم زودتر از این برسم. چرا؟ برای اینکه ترافیک خیلی شدیدی بود. There was a traffic jam.
خب couldn't have یعنی دیگه تنها میشد فقط پرواز کنم که اینم امکان پذیر نبود. It was impossible for me to come earlier. خب دومین کاربرد could have plus past participle اینجاست. When you want to make a guess about something in the past or when you want to speculate. Speculate means make a guess about something. You can use could have plus past participle. For example, we have a meeting and John is late. We say, why is John late? Why is John late? And you start guessing. You say, he could have got stuck in traffic. میتونه تو ترافیک گیر کرده باشه. ممکنه. اینجا could رو میتونیم به معنی ممکنه احتمال داره هم بگیم دیگه چون داریم حدس میزنیم. He could have overslept. ممکنه یا میتونه که خوابش برده باشه. بیش از حد خوابیده باشه. He could have forgotten that we had a meeting today. میتونه فراموش کرده باشه. داریم حدس میزنیم احتمالات رو میدیم. So we use could have plus past participle to make a guess about the past. In this situation, you can use might instead of could. من تو همه این جمله ها براتون تو معنیش گفتم ممکنه دیگه. پس توی این جمله ها ما به جای could میتونیم might رو هم استفاده کنیم. might possibility رو به ما نشون میداد. or probability احتمال رو به ما نشون میداد دیگه. He might have got stuck in traffic. ممکنه تو ترافیک گیر کرده باشه. He might have overslept. ممکنه که خواب مونده باشه، خوابش برده باشه. و به تلفظ might هم دقت کنید. might have overslept. might have got stuck in traffic. خب پس اینجا هم might have رو گفتیم و هم could have رو. خب perfect مدال بعدی که میخوام براتون بگم should have هست. با من همراه باشید. Should have plus past participle. The basic meaning of it is when we regret something in the past. Regret means you feel sorry. You feel sorry that you haven't done something or you have done something in the past. خب اولین کاربرد should have و past participle زمانی که شما میخواید تأسفتون رو ابراز کنید. در واقع یه کاری که قبلا انجام دادید نباید انجام میشده و شما الان متاسفید، خیلی ناراحتید، دارید قصه‌شو میخورید که چرا این کار رو انجام دادم، یا برعکس کاری رو انجام ندادید و الان دارید تأسف میخورید که چرا اون کار رو انجام ندادم و باید حتما انجام میشده. خب به این دوتا مثال نگاه کنید. I should have studied harder. I should have studied harder. It means that I didn't study hard and I failed the exam. میگه باید بیشتر درس میخوندم. مثلا یه جورایی میتونیم اینجا معنی ویش هم تداعی میشه. ای کاش بیشتر درس میخوندم. یعنی چی؟ یعنی درس نخوندید به اندازه کافی و الان فیل شدید و دارید قصه و افسوسش رو میخورید که چرا من درس نخوندم، چرا فیل شدم. I should have studied harder. Or I shouldn't have. در واقع میتونید نگاتیو هم به کار ببرید. I shouldn't have eaten so much cake. Did you eat so much cake? Yes. And now you don't feel well. You feel sick. گفت نباید این همه کیک میخوردم. ای کاش این همه کیک نمیخوردم. یعنی چی؟ یعنی اون مقدار کیک رو خوردید، زیادی خوردین و الان حالتون بده یا احساس خوبی ندارید. Or maybe you have put on weight. وزنتون اضافه شده مثلا. خب پس این دوتا حالت میشه حالتی که دارید ابراز تأسف میکنید. مثال سوم زمانی هست که شما اگر اینو خطاب به کسی به کار ببرید مثل اینی که دارید بهش یه توصیه‌ای میکنید. It's like giving advice in the past. در واقع توصیه‌ای که در گذشته بهش دارید میکنید برای گذشتش. مثال رو ببینید. You should have called me when you arrived. You should have called me when you arrived. It means you didn't call me and I was worried. I wish that you had called me. خب دارید بهش این ادوایس رو میدید دیگه. میگید که باید وقتی رسیدی به من زنگ میزدی. یعنی اون طرف رسیده به شما زنگ نزده، شما نگران شدید و الان بهش دارید یه جورایی شبیه پیش توصیه است که باید به هم زنگ میزدی، بهتر بود که به هم زنگ میزدی. و تو جمله بعد رو ببینید. I wish that you had called me. ای کاش که به من زنگ میزدی، ای کاش به من زنگ زده بودی. خب این جمله رو تو ذهنتون داشته باشید. در جلسه آینده قرار هست که در مورد جمله های ویش صحبت کنیم. پس این هم شد دومین مودال ورب که should have بود.
بریم مودال ورب بعدی که would have هست رو با هم ببینیم که چه کاربردی. Would have plus past participle. Also, there are two functions for it. خب برای would have و past participle هم ما دو تا کاربرد یا دو تا فانکشن داریم. اولین کاربرد که قبلا در درس conditional ها دیدید. We use it in the third conditional sentences. یعنی در واقع unreal past conditional. چیزی که در گذشته انجام نشده. Something imaginary in the past. مثال. If I had enough money, I would have bought that car. It means I didn't have the money and I didn't buy the car. یعنی اگر پول کافی داشتم اون ماشین رو میخریدم. نه پول کافی داشتم نه ماشین رو خریدم. پس unreal هست و نمیتونه الان اتفاق بیفته. کاربرد دومش. Since we use would and will to talk about something that we want to do. So when we use would have plus past participle, it can have the meaning that we wanted to do something, but we didn't know about it maybe, but we couldn't do it. And the difference between this and the third conditional is that we don't need to use if clause. خب یعنی اگر ما would have رو به اضافه past participle به کار ببریم معنیش این هست که مایل بودیم میخواستیم که کاری رو انجام بدیم ولی در واقع اصلا خبر نداشتیم ازش و اینجا دیگه if رو نیازی نیست به کار ببریم. حالا به این مثال ها دقت کنید تا کامل براتون این مفهوم واضح بشه. I would have called you but I didn't have your number. یعنی من بهت زنگ میزدم ولی شماره تو نداشتم. یعنی if I had your phone number I would have called you. در واقع مثل third conditional اگه بخوایم بگیم اگر شماره تو داشتم بهت زنگ میزدم نداشتم زنگ نزدم. ولی خب همونطور که میبینید اینجا دیگه ما if clause رو نیاوردیم. I would have called you. میخواستم بهت زنگ بزنم ولی شماره تو نداشتم. Or I would have helped you. I didn't know you needed help. یعنی من بهت کمک میکردم ولی نمیدونستم که تو کمک لازم داری. It means that if I had known that you needed help, I would have helped you. اگه میدونستم کمک میخوای، اگه اطلاع داشتم، بهت کمک میکردم. I didn't know, so I didn't help you. خب و آخرین perfect modalمون must have plus past participle هست. تخته رو پاک کنم و اونو هم براتون بنویسم. We use must have plus past participle to draw conclusion. خب draw conclusion یعنی نتیجه گیری کردن. must به معنی باید هست، یکی دیگه از modal verb ها هست. ولی ما ساختار must have و past participle رو زمانی به کار میبریم که بر اساس حالا یه چیزایی که تو ذهنمون هست یا یه چیزایی که میبینیم داریم یه نتیجه گیری میکنیم. But we are not sure. For example, he's not here. He must have gone home early. Probably, but I'm not sure. یعنی اون اینجا نیست. حالا هر کسی که قرار بوده باشه برسه. John, Tom, my father, my brother, my husband. He's not here. He must have gone home early. باید زود رفته باشه خونه. این باید در واقع نتیجه گیری ما رو از نبودنش داره نشون میده. اینجا نیست. پس باید رفته باشه خونه. But be careful. It's probably we are not sure. مطمئن نیستیم که 100% خونه هست یا نیست یا رفته خونه یا نه. ما داریم این نتیجه گیری رو میکنیم. And the next exercise, the next example, they didn't buy the house. The price must not have been acceptable. But you're not sure. Maybe, probably. یعنی اونا خونه رو نخریدن. قیمت خونه باید قابل قبول نبوده باشه. Must not have been. نمیتونیم بگیم یا نباید قابل قبول بوده باشه که نمیتونیم بگیم. یعنی که قیمت براشون قابل قبول نبوده، قیمت مناسبی نبوده، پس خونه رو نخریدن. ولی حالا نمیدونیم که لزوماً به واسطه قیمت بوده یا نه. این نتیجه هست که ما بر اساس اون شواهد یا اون اطلاعاتی که داریم گرفتیم. But we are not sure. خب must have رو هم مثل might، مثل would، مثل could و مثل should در واقع میچسبونیم به have و have reduce میشه. یعنی خیلی اچش تلفظ نمیشه، در واقع یه جورایی کوتاه میشه. میگیم must have.
He must have gone home early. خب این هم از آخرین perfect مدالمون. خب این هم از مبحث perfect modal ها یا past modal verbs. امیدوارم که با کاربردشون کاملا آشنا شده باشید و بتونید به درستی از این به بعد از اونها در جمله استفاده کنید. تا جلسه آینده, take good care of you and goodbye.